زامبی ها میتونن به واقعیت بپیوندن، اما از شما چه پنهون؟ خیلی وقت پیوستن. اما چطور؟ سوال خوبیه. راه های زیادی برای درست کردن زامبی های واقعی وجود داره. بعضی هاشون انقدر خوبن که میشه باهاشون کارخونه زامبی سازی درست کرد. یه چیزی تو مایه های یه تولیدی زامبی. حتی بهترم میشه. نظرتون در مورد تبدیل کردن 87% انسان‌های روی زمین به زامبی چیه؟ شایدم از انسان‌ها فراتر رفتیم. کیه که از یکم هرج و مرج بدش بیاد؟ یا شایدم یکم سکوت ابدی؟ آرامش تاوان داره. در ظاهر چیز خیلی خوبیه، در حدی که همه آرزوی داشتنشو دارن، اما در باطن برای به دست آوردنش خیلی چیزا رو باید از دست داد. سربازهای نامی را مناسب صحنه‌ای خلوت برای بازی و کنترل. دوست دارین بیشتر با این راه ها آشنا شین؟ پس با من توی این ویدیو همراه شین. درود بر شما عزیزان دل، من اسم آرارم و خیلی خوش اومدید به این ویدیو. امیدوارم که حداقل نظر جسمی حالتون خوب باشه و خب قراره با هم بریم سراغ یه قسمت جدید از سری ویدیوهای عصر زامبی ها در واقعیت. اما قبل از هر چیزی شما هم اکنون در حال تماشای بدبختی نیوز هستید. بذارید قبل از اینکه بریم سراغ موضوعی که میتونه در آینده براتون خطرساز شه، بیایید چیزی که فعلا براتون میتونه خطرساز شه رو بچسبیم. پشه‌ای به نام آیدس باعث ابتلا انسان‌ها به بیماری‌های مرگبار شده. گرچه اتفاق جدید نیست، ولی باید حواستون بهش باشه، چرا که با توجه به چیزهایی که 11 ماه پیش توی این قسمت در مورد این پشه‌ها گفتم، ظاهراً اتفاقات مشکوکی در موردش در حال رخ دادنه. پس بذارید به دو نکته اشاره کنم. اول اینکه اگه قسمت‌های قبلی از این سری ویدیو رو تماشا نکردید، قبل یا بعد از این ویدیو برید سراغشون تا بتونید بهتر از چیزایی که دارم توی این ویدیو در موردشون توضیح میدم سر در بیارید. لینک تمامی این قسمت‌ها توی دیسکریپشن هست و همینطور در انتهای این ویدیو در قالب یک اند اسکرین بهتون پیشنهاد داده میشه. و نکته دوم این که بذارید یک سری اطلاعات در رابطه با این موجود بهتون بدم. طبق اطلاعاتی که به دست من رسیده، این پشه شکل همون پشه‌های عادی خودمونه، ولی چون خیلی خطره برای خودش تتوهای سفیدی زده. یه ماسل مامی خونخوار، چرا که فقط ماده هاشون تو این کارن. در ادامه خوشگل خانوممون ساعت کاریش طلوع تا غروب خورشیده و همینطور شبها اگه نوری باشه و حال کنه باهاتون میاد سراغتون. اما اگه دوست ندارید باهاتون وارد رابطه شه، بهتر اگه ملاقاتش کردین ضد عفونی رو پیش بگیرید و همینطور نذارید اطرافتون آبهای راکت باقی بمونه، مثل آب کولر و بشقاب زیر گلدون ها. در ادامه اگه اذیت نمیشید لباسای آستین بلند بپوشید و همینطور از پماد دفع حشرات استفاده کنید که میتونه مفید براتون واقع شه. اما علائمی که نشون میده این پشه به یه فرد تجاوز کرده: تب شدید، سردرد، کمردرد، خارش جای گزش و جوش زدنه که اگه همه رو با هم داشتید 2 تا راه دارید: برین دکتر یا خطر رفتن تو کما و مرگ رو به جون بخرید. پس فعلا مواظب خودتون باشید، تا آخر زمان خیلی مونده. اینم از بدبختی نیوز. حالا وقتش که با هم بریم سراغ اصل مطلب. به کارخونه زامبی سازی خوش اومدین. اینجا قراره با تمام روش هایی که میشه باهاشون زامبی های واقعی درست کرد آشناتون کنم. بذارین از روش کلاسیک شروع کنم: سحر و جادو، طلسم، احضار ارواح، کنترل، جادوی سیاه و لوح‌های زمردی سوس با چاشنی چند تا چیز عجیب و غریب و تاریک دیگه. کار رو اندازه. چند تا خط رو درست بخون در زمان و مکان درست. بسیار عالی. ما اینجا یه مرده متحرک داریم که با نمک تو دهنش برمیگرده سر قبرش، که فکر نکنم به عقل کسی برسه، ولی خب اگه گیر یه لشکر از این مرده ها بیافتی، بهترین کار اینه که یه سمپاش بگیری یا با آب نمک پرش کنی. دهن اینام که همیشه بازه، کارو در میاره. نه منطقیه سید.
ولی یه سوال برای من پیش اومده. طبق اطلاعات این مرده ها با گاز گرفتن دیگران از طریق بزاق دهنشون دیگران رو مثل خودشون میکنن. این خوبه ها، کارو برای ما راحت تر میکنه. ولی نکته ظریف اینه که اگه یه مرده از قبل پاشه یه آدم زنده رو گاز بگیره و تبدیلش کنه، حالا ما تو دهن اون آدمه که تبدیل به مرده متحرک شده یه پفک نمکی بذاریم، کجا میخواد بره؟ نه واقعا برام سوال شده، آخه کجا واقعا میخواد بره؟ آخه قبری نداره. قبرم توی ایران گرونه، بلا تکلیف میمونه که. بذارید تستش کنم اصلا. 1 minute later. باورتون نمیشه نتیجه چی شد. انقدر با درک و شعورن که نیازی به قبر ندارن، یه خاک مناسب گیر میارن و فرو میرن توش. احتمالاً برای همینه که وقتی تو پارک نشستی ممکنه یهو یکی از اینا بزنه بیرون و همه چی رو خراب کنه. به هر حال این روش ها معمولاً توی یه سری جزایر توسط یه سری قبیله های خاص انجام میشه و ریشش برمیگرده به وودو، یعنی جادو باوری آفریقایی تباران دریای کارائیب. بیچاره جک گنجیش که چی کشیده؟ اما روش بعدی یکم مدرن تره. چرا تا وقتی که بیماری‌ها و انگلا هستن کار خودمون رو با جادو جنبل سخت کنیم و ریسکشون رو به جون بخریم؟ با این روش دستمون خیلی بازه. میتونیم خودمون یه بیماری درست کنیم یا یکی از میلیون‌ها بیماری که توی یخچال‌های طبیعی گیر افتادن رو آزاد کنیم به بهونه تحقیق. و اگه خیلی هم عجله داشتیم با دست خودمون جهششون بدیم. آخرم اگه بهمون گیر دادن میگیم همه چیز تصادفی بود، اصلا داشتیم روی درمان سرطان کار میکردیم. گرچه طبیعت برای انتقام از ما این روش رو در پیش میگیره. گرمایش زمین در نهایت همه ما رو میسوزونه. اسمارا رو با بررسی ویدیوهای قدیمیش یه چیز جالب پیدا کرده. ویدیوی ملکه رو دیدین؟ لینکش توی دیسکریپشن هست. بهتون توصیه میکنم که بعدم ببینیدش، یه چیزای جالبی توش وجود داره. اما به هر حال یه کاربر با نام علامت سوال در مورد سوختن زمین یه چیزایی گفته و یه چیزایی رو پیش بینی کرده، مثل مرگ ملکه. سوختن زمین نیازی نیستش که همیشه به دلیل شهاب سنگ یا اینجور چیزا باشه. ما خودمون داریم زمین رو قهوه‌ای میکنیم و هر سال گرمایش زمین بالاتر میره و تابستون‌ها طولانی تر و داغ‌تر میشن. آب اقیانوس‌ها و دریاها داره داغ و داغ‌تر میشه و ممکنه روزی به نقطه جوش برسه، مثل نشونه‌های آخرالزمان. طبق پیشگویی‌های علامت سوال منطقی زمین بسوزه، اما قبلش یه دهن سرویسی با یه بیماری وحشتناک تو راهه. این بیماری از کجا میاد؟ راه زیاد داره اما تقریبا شفافه. همونطور که توی قسمت دوم گفتم، یخچال‌های طبیعی منبع بیماری‌های باستانی و ناشناخته هستن. برخی از این بیماری‌ها به تنهایی توانایی نابودی نسل‌ها رو دارن. با آب شدن یخ‌ها این بیماری‌ها آزاد میشن یا قبل از اون با گرم شدن هوا پشه‌های خاص شروع به شیوع دادن بیماری‌های خطرناک میکنن. حتی ممکنه کوردیسپس افسانه‌ای به تکامل ناشی از گرمایش دست پیدا کنه و لاستافاس رو توی دنیای واقعی پیاده کنه. به هر حال زامبی هایی که با بیماری و اینجور چیزا به وجود میان یکی از بهترینان، غیر قابل برگشت، جون سخت، به نمک حساسیت ندارن و تقریبا ارزون در میان و همینطور سرعت شیوعشون هم خیلی خوبه. با اینکه به پای کوردیسپس نمیرسه ولی بد نیست. اما در ادامه اگه خواستید باهاشون مقابله کنید که امیدوارم هیچ وقت به این مرحله نرسید، برای کشتن موجهای اولیه‌شون باید سر و هدف بگیرید. اما اگه جهش پیدا کنن، تنها راه غیر فعال کردنشون اینه که بندازینشون توی چرخ گوشت. اما حرف از کوردیسپس شد؟ او پسر، این روش ساخت مورد علاقمه. معمولا ترجیح میدم روی کسایی که ازشون بدم میاد پیادش کنم، گرچه تا بال این کار انجام ندادم چون از هیچ کس بدم نمیاد. I have no enemies. ولی این روش دردناکترین نوع فرایند ابتلا رو داره و میزبان همواره در حال زجر کشیدنه. یکی از دردناکترین هاست. توی این ویدیوها به صورت کامل فرایندش رو توضیح دادم و میتونید تماشاش کنید و بفهمید چقدر چیز ناجوریه. خیالتون راحت، این ویدیوها هم بخشی از قسمت‌های این سری هستن و لینکشون توی دیسکریپشن هست و در انتهای ویدیو در کنار کل این سری
در قالب اند اسکرین بهتون پیشنهاد داده میشن و نیاز نیست که دنبالشون بگردید. به هر حال روش کار ساده است. قارچ کوردیسپس رو دستی جهش میدیم تا روی انسان هم کارساز باشه و تمام. میریم تو باغچه مردم میکاریمش. بیشترین سرعت شیوع مال این قارچه و عالی. قبلا کلی در موردش توضیح دادم توی همون ویدیوهایی که گفته بودم هستش، برید ببینید همه چی دستتون میاد. اما روش بعدی واقعا تاریکه و خیلی هم نزدیک به واقعیته. با آدمخوارا آشنایی دارین؟ اینا یه جور زامبی هن. خوش سلیقه ترین زامبی ها. اینا خامخوری زیاد دوست ندارن و میپزن. یه مش زامبی خوش سلیقه. البته هانیبالو با اینا قاطی نکنید، اون تکه، اون اصلا یه چیز دیگه است. اما یه مشکلی وجود داره، تعدادشون کمه. مثلا میشه گفتش که توی دنیا شاید مثلا 400-500 تا آدم خوار باشن، اونا مخفی و سرعت زیاد شدنشون خیلی کمه. نمیتونیم منتظر تولید مثلشون و زاد و ولد و اینجور داستاناشون باشیم و اگه به هر حال منتظر این داستانش هم باشیم به اندازه‌ای نمیشه که بتونیم باهاشون یه آخر زمان به وجود بیاریم. اما چطور میشه این یه مشت آدمخوار رو تبدیل کرد به هزارها هزار و به اندازه رسوندشون که باشون بشه یه آخر زمان رو به وجود آورد؟ چطور شیوعشون بدیم؟ خب راه زیاد داره، اما این راه ها رو من بیشتر میپسندم. اول از همه خب ما میتونیم یه تغییر ژنتیکی انجام بدیم توی یک سری افراد و خب یه جورایی میشه گفتش که پرخرج میتونه باشه و زیاد تضمینی هم نداره، مثل داستان فیلم چی بود؟ پیچ اشتباه و اینجور داستانا. یه جوریه. من طبیعیاشون رو بیشتر ترجیح میدم. اما راه دیگه اینه که با یه دستکاری کوچیک تو مغز انسان میشه هیولایی که درونش خفته رو بیدار کرد. چه فیزیکی انجامش بدیم، عمل و اینجور چیزا، چه روانشون رو دستکاری کنیم. میتونیم توی یه موقعیت سخت قرارشون بدیم. نمیدونم، قحطی چیزی، اون موقع بعید نیست همو بخورن. اصلا یه راه خیلی ساده تر هم هستش که اگه اشتباه نکنم تا یک آزمایش تست شده. میتونیم خواب از انسان ها بگیریم. با گرفتن خواب از انسان ها اونا به یه بعد جدیدی وارد میشن که تا یک آزمایش نشون میدادش که حتی میتونه اونها رو به هم نوع‌خواری هم وادار کنه و مایلشون کنه به این کار. به قولی همون هیولای درونشون رو بیدار کنه. گفته شده که خواب تنها مرزیه که انسان رو از اون هیولایی که درونش وجود داره جدا میکنه. اما به هر حال تمامی این فرایندها میتونه انسان رو به این درجه برسونه. گرچه بهتون قول میدم حتی دختری که با دیدن مرگ یه خرگوش توی یه بازی گریش میگیره توی قحطی و گرسنگی میتونه تبدیل به یک هیولا شه. آدما رو تنها وقتی میتونید کاملا بشناسید که نزدیک به مرگ میشن. خیلی تاریکه، خیلی. موضوع اونجا تاریک‌تر میشه که همچین چیزایی واقعا وجود دارن و ما حتی توی تاریخ هم از این موارد زیاد داشتیم. مثلا مثل قوم چگین ها اگه اشتباه نکنم توی دوران شاهان صفویه که اصلا زنده‌خواری میکردن. میدونید آدمخوارهایی که توی قبایل خاصی توی یک سری جزایر زندگی میکنن معمولا میگیرن یارو رو مثلا حداقل میکشن بعد میخورن، ولی اینا زنده مصرف میکردن و خوش سلیقه هم نبودن تا جایی که میدونن، خام میدادن بالا. خلاصه تاریکه واقعا و دور از ذهنم نیست که همچین چیزایی تکرار شه. به هر حال نتایج نشون داده که تاریخ همواره در حال تکرار شدنه و انسان‌ها هیچ وقت درس نمیگیرن. اما بیایید از تاریکی گذشته خارج شیم و به روشنایی و نور آینده وارد شیم. تکنولوژی. نظرتون چیه؟ مرده ها رو با تکنولوژی ترکیب کنیم. زامبی هایی مدرن. سالها از پروژه اسکار میگذره. الان میتونه تو مرحله خوبی باشه و آماده بهره برداری. در مورد این پروژه اسکار و زامبی های مدرن هم توی یکی از قسمت های سری ویدیوهای زامبی توضیح دادم و جزوی از این سریه، دوباره بهتون پیشنهاد داده میشه، نگران نباشید. اما
میدونید اینا میتونن از آدمخوارها بدتر باشن، چرا که به راحتی اونا نمیمیرن. اینا یک سلاحن. میدونی آدمخوارها درسته به نسبت بقیه زامبی ها بسیار هوشیارتر بودن، به هر حال به نوعی انسان هستن، مغزشون هنوز کار میکنه، اما خب توی یک راه خیلی تاریک. ولی اینا به معنای واقعی هوشمندن و به تکنولوژی دسترسی مستقیم دارن و بخشی از وجودشونه و این میتونه اینا رو خیلی ترسناک و خطرناکتر کنه به نسبت بقیه زامبی ها. و میتونید به هر حال در کل ازشون یک سلاح واقعی میسازه، نه یک وسیله شیوع. میدونید اینا خیلی میتونن ترسناکتر باشن به نسبت بقیه. قبلا در موردش توضیح دادم و به نوعی میشه گفت میتونن بدترین، قویترین و ترسناکترین نوع زامبی ها باشن. یک وسیله کشتار دست جمعی توی ابعاد خیلی بزرگ و با تضمین 100% و به نوعی به شدت کنترل شده تر به نسبت بقیه روش ها. اما مسئله ترسناک دقیقا اینجاست، دانش کافی برای منهدم کردنشون نداریم. شیوعشون در اوایل کار پرخرج و سخته، ولی با ایده یه سری مهندس و دانشمند مریض ایده‌اش هم پیدا میشه. شایدم شده. شت، فکر کنم همینقدر کافیه. روشی رو جا گذاشتم؟ مطمئن نیستم. اگه آره توی کامنت ها بهم بگید. توی ویدیوهای بعدی حتما میرم سراغشون. اگه توضیحات بیشتر در مورد هر کدوم از این روش ها خواستید بازم بهم بگید. البته اگه توی اون قسمت های دیگه ای که از این سری هست در موردشون توضیح ندادم ایرادی نداره. هر درخواستی داشتید، سوالی داشتید توی کامنت ها بهم بگید، من بررسی میکنم. اگه مثلا ویدیوش بود بهتون پیشنهادش میدم و راهنماییتون میکنم تا سریعتر بتونید به جواب سوالاتتون برسید. خلاصه مواظب خودتون باشید، مخصوصا مواظب حواس پرتی ها و امیدوارم که تا اینجا از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه از این ویدیو خوشتون اومد و دوست دارید که هر چه سریعتر بریم سراغ قسمت های بعدی از این سری ویدیو، از این جور حمایت ها یادتون نره. به هر حال امیدوارم که توی ویدیوهای بعدی ببینمتون و تا ویدیوهای بعدی حالتون اوکی باشه. شبتون اکلیلی.